درود عرض میکنم خدمت هم‌میهنان عزیزم در سراسر دنیا، هر جایی که این برنامه رو مشاهده میکنیم. در خدمتتون هستیم از حزب ایرانیان کرد میهن پرست با برنامه گفتگو. این سلسله برنامه‌های گفتگو از حزب ایرانیان کرد میهن پرست در مورد آسیب شناسی اپوزیسیون هست، به این منظور که آنچه که دست و پاگیر ما شده، آنچه که خلل ایجاد میکنه در سرنگونی این رژیم جعلی بشناسیم و برطرف کنیم. همه ما بر سر آزادی میهنمون ایران وحدت داریم، اجماع داریم و به همین دلیل هست که سعی میکنیم که آسیب‌های خودمون رو بشناسیم و اونا رو برطرف کنیم. امشب در برنامه مهمان داریم جناب آقای شهرام عباسپور، دبیر اجرایی حزب سکولار ایرانیان. جناب عباسپور خیلی خوش آمدید. خودتون رو معرفی بفرمایید. اگر سلامی هست با بینندگان بفرمایید. به نام ایران درود میگم هیوا جان خدمت شما، درود خدمت ملت شریف و قهرمان ایران و درود ویژه خدمت خانواده های محترم جانفدایان در راه آزادی ایران و خوشحالم از دعوتتون و سپاسگزارم. خوشحالم از اینکه در خدمتتون هستم. هیوا جان سوالی باشه من در خدمت هستم. ما یه سری سوالات رو آماده کردیم از حضور مبارک شما بپرسیم که برنامه‌مون رو پیش ببریم. جناب آقای عباسپور، به عنوان که شما فعالیت حزبی و سیاسی دارید، چه جور آسیب‌هایی رو در اپوزیسیون شما خودتون باش آشنا هستید یا اینکه دیدید یا اینکه قابل رفع هستن؟ اگر توضیح بفرمایید از شما سپاسگزار میشم. ممنونم. ابتدا خدمتتون عرض بکنم من چون در دو سه جریان، حالا شما خودتون در جریان هستید، چون ما به هر حال دوستی شخصی هم با هم داریم، به هر حال به نوعی همکاری ها و همراهی هایی هم داریم. من در سه تا جریان هستم که جنبش سکولار دموکرات ایرانیان هستش، حزب سکولار دموکرات و مهستان جنبش سکولار دموکراسی که ما افتخار اینو داشتیم شما، خانم بهاری و تعدادی از دوستان دیگه دعوت شده بودن به برنامه‌های مهستان ما. این رو میخواستم توضیح بدم که من اینجا چون این گپ دوستانه ای هستش که با شما دارم، در خدمت شما هستم، اصلا به عنوان سخنگوی این جریان ها یا اینکه من چیزهایی رو که بیان میکنم فقط ابراز نظر شخصی خودم هستش و ابتدا میخواستم این توضیح رو بدم که به نمایندگی از هیچ کدوم این جریان ها نیست. ولی این سوالی که شما فرمودید، من فقط بنا به تجربه این چند سالی که در خدمت دوستان بودم در این دو سه جریان سیاسی خدمتتون عرض کنم که ابتدا باید اینو گفتش که من همیشه نظرم این بوده ما یک اپوزیسیون یک دست که نداریم. ما هرگز نمیتونیم بگیم که یک اپوزیسیون منسجم و یک نواختی رو داریم و همه هدفشون یکیه، همه استراتژیشون یکیه. ما در جریان این یکی دو سال گذشته حداقل، یا میشه گفت حتی شرایط رو باید تقسیم بکنیم همیشه به قبل و بعد هر اتفاقی که رخ میده. ما در سالیان گذشته قبل از اینکه شاهزاده رضا پهلوی به صورت جدی اعلام بکنن که رهبریت دوران گذار رو به عهده گرفتن، به هر حال اختلافات بسیار زیاد بود و میدونیم که جمهوری اسلامی هم که بیکار ننشسته، همیشه برای تفرقه انداختن بین گروه های مختلف سیاسی، گروه های مختلف اپوزیسیون، همیشه به نظر من خیلی هم موفق تونسته عمل بکنه. ولی از اونجایی که من خودم سالها بود که با به اصطلاح گروه یا جریانی که کار میکنم،
خیلی از شاهزاده این درخواست رو داشتیم که شما تا زمانی که به صورت جدی وارد میدون نشید و این مسیرها مشخص نشه، ما نمیتونیم به اون هدف مطلوب خودمون، حداقل ماها کسانی که با هم همصدا و همسو هستیم. خود شاهزاده رضا پهلوی تا شاید میتونم بگم 4-5 سال گذشته همیشه نظرشون بر اتحاد بوده، اتحاد همه با هم، یعنی همه باید با هم دیگه اتحاد بکنن برای برانداختن حکومت اسلامی. ولی نظر ما همیشه این بود که این اتحاد همه با هم اصلا امکان پذیر نیست و به هر حال شاهزاده رضا پهلوی به عنوان یکی از شاخصترین چهره ها و به عنوان یک شخصیت مورد اعتماد، چه در نزد جامعه جهانی چه در نزد ملت ایران داخل و خارج، ایشون به هر حال نشون دادن با اون تواضعی که دارن، با اون شخصیت دموکراتی که دارن، حاضرن با هر کسی بنشینن و صحبت بکنن و رایزنی بکنن در مورد رسیدن به این هدف، یعنی براندازی حکومت اسلامی. ما میدونیم که ایشون حتی به هامبورگ رفتن، خود ایشون شخصا به فرش فروشی آقای حسن شریعت مداری رفتن و اونجا با ایشون ملاقات داشتن. حتی انتقادی که به ایشون شد راجع به اون نشست جورج تاون، خیلی ها از ایشون ایراد گرفتن که اصلا اون نشست نباید برگزار میشد و ایرادی که به شاهزاده گرفتن این که شما در کنار کسانی قرار گرفتید که اینها هم قد و هم وزن شما نبودن. ولی شاهزاده نشون داد که من حاضرم با هر کسی که برای آزادی ایران، برای وطن و برای آزادی هموطنانم میخواد قدم برداره، حاضرم دستم رو دراز بکنم و همکاری بکنم باش. ولی در این مسیری که ما به مرور اومدیم جلو، همینجور که خدمتتون عرض کردم، ما موقعیت ها و شرایط یعنی فراز و نشیب های زیادی رو در این چند سال گذشته ما طی کردیم. همه این وقایع رو باید به قبل و بعدش ما تقسیم بکنیم. هر واقعه‌ای که اتفاق افتاد، یک بخشی از جامعه به شاهزاده رضا پهلوی نزدیک شدن، اعتمادشون بیشتر شد. ما هنوز هم شاهد این هستیم که افرادی از گروه‌های چپ، کسانی که قبلا شاید مخالف خاندان پهلوی بودن، مخالف سیستم گذشته بودن، الان این ریزش ها به شدت داره زیاد میشه و به طیف حامیان شاهزاده رضا پهلوی میپیوندن و بسیاری هم که ادعای میهن پرستی، ادعای ایرانگرایی، ملیگرایی و اینجور ادعاها رو داشتن، ما میبینیم که در مراحل مختلف به قول خودمونی میگن دم خروسشون میزنه بیرون، از کامنت هایی که میذارن، از حمایت هایی که میکنن. میخوام به این نتیجه برسم که در این مسیری که ما طی کردیم خوشبختانه خطها مشخص شده، سمت و سوها همه مشخص شده و الان میشه گفتش که کسانی که واقعا به دنبال اون حد اقل هایی که شاهزاده رضا پهلوی برای اتحاد حد اقل این گروه ها و سازمان هایی که میتونن با هم کار بکنن، یعنی شاهزاده بارها و بارها تکرار کردن در صحبت هاشون که ما کسانی رو داریم که میخوان با ما همکاری بکنن و با ما همراه باشن، ولی کسانی هستن که همواره مشکل سازن و قسمتی از مشکل ما هستن. اینه که الان ما یک اپوزیسیون یک دست نداریم، میشه گفت گروه های مختلف در این اپوزیسیون هستن که هر کدوم خودشون رو اپوزیسیون مینامن. مثلا فرض بکنید خود سازمان مجاهدین هرگز تا به الان حاضر نشده با هیچ گروهی حتی صحبت بکنه،
سر یک میز بشینه، چون خودشو تنها آلترناتیو میدونه و از الان رئیس جمهورش هم تعیین کرده و ادعا میکنه که ما هم سکولاریسم رو بهش باور داریم و هم دموکراسی رو. منتها خب این همینجور که عرض کردم خدمتون، الان مثل من همیشه در برنامه‌های حزبی خودمون مثال میزنم، میگم الان اپوزیسیون ما شده مثل یک نمایشگاه خودرویی که ملت ایران در این نمایشگاه دارن مدل‌های مختلف رو، ایده‌های مختلف با اهداف مختلف دارن جلوی روی ملت قرار گرفته برای انتخاب آینده. اونها هستن که میتونن تشخیص بدن سکولاریسم و دموکراسی معناش چیه و این 4 اصلی که شاهزاده همیشه روش تاکید داشتن رو بسیار از این گروه ها ما میبینیم که قبول ندارن. مثلا کمونیست ها به اون بندی که شاهزاده میگن رعایت حقوق بشر، خب کمونیست ها به یکی از اون بندها اصلا باور ندارن و سازمان مجاهدین در عملکردشون نشون میدن که اینها به دنبال آوردن یک اسلام به شکل دیگه هستن یا اون شیعه‌ای که مد نظر اونها هست. خب در عملکردشون، در مرامنامهشون، در صحبتهاشون نشون میدن، حتی در پوشش افرادی که برای سازمان مجاهدین دارن کار میکنن. به هر حال کارنامه قبل این گروه ها و سازمان ها هم در نزد ملت ایران هست و از بین این اپوزیسیون ها، حداقل مدعیان اپوزیسیون، ملت ایران هستن که میتونن انتخاب بکنن که اپوزیسیون یا آلترناتیو مورد نظرشون کدوم ها میتونن باشن. درسته، بسیار سپاسگزارم. به موارد خیلی خوبی اشاره کردین جناب عباسپور. ببینید من سوال بعدی رو که میخواستم از خدمتون بپرسم مرتبط میشه با همین فرمایش‌های الانتون. ببینید عده‌ای که به قول فرمایش شاهزاده جزء راه حل هستن یا میخوان جزء راه حل باشن، ولی یه عده‌ای هستن که در واقع جزء راه حل نه هستن، نه میخوان باشن و جزئی از مشکل هستن. ما در مورد اونا که اصلا صحبتی نداریم، چون اساسا اونا اصلا نمیخوان همراه باشن. ما در مورد افرادی که میخوان جزء راه حل باشن ولی هنوز اون اجماع رو با مابقی اپوزیسیون پیدا نکردن، ما برای اینها، برای طیف‌های فکری مختلف، به فرض به عنوان مثال یک نفر پادشاهی خواه هست یا یک جریان فکری پادشاهی خواه هست، یک جریان فکری جمهوری خواهه، ما به عنوان افرادی که در حالا در یک سطوحی که پایینتر از رأس اپوزیسیون هست در حال فعالیت هستیم، ما چطور میتونیم به این اجماع کمک کنیم، به این در واقع به هم پیوستن و آسیب‌هایی رو بیایم بشناسیم و اونها رو در صدد رفعشون بر بیاییم؟ چجوری به نظر شما ما میتونیم در این زمینه مثمر ثمر باشیم؟ خدمتتون عرض کنم که بازم در این مورد ببینید، از اونجایی که من خودم شاهزاده رو به عنوان وکیل خودم انتخاب کردم و شاهزاده رو ما چه در حزبمون چه در جنبش سکولار دموکراسی و مهستان جنبش سکولار دموکراسی همه به این اتفاق نظر رسیدیم که در شرایط کنونی، شرایط حساس کنونی، هیچ شخصیتی به اندازه شاهزاده رضا پهلوی ما نداریم. حداقل تا به الان حتی کسی نتونسته این ادعا رو بکنه که من هم میتونم به اندازه شاهزاده کمک باشم، یا شاید من بارها گفتم هنوز این شجاعت و جسارت رو کسی پیدا نکرده که بیاد و بگه که من هم هستم. شاهزاده در این مورد هم اومدن باز کار رو آسون کردن. اگر شما خاطر داشته باشید در مونیخ 2 من به اتفاق دکتر اسماعیل نوری‌علا، خانم میرزادگی و آقای امیر بیگلر، یکی از دوستانمون در حزب، در مونیخ 2 شرکت داشتیم. اونجا آقای نوری‌علا وقتی رفتن بالا و پشت میکروفون قرار گرفتن، خطاب به شاهزاده
پیام شاهزاده رو به خودشون گفتن. از اونجایی که اگر دوستان، حالا من فکر میکنم به هر حال شما و مدیریت حزب شما حداقل گذرا مرامنامه حزب سکولار دموکرات ایرانیان رو شاید مطالعه کرده باشید. حزب سکولار دموکرات ایرانیان از ابتدا یک حزب جمهوری خواه بود، ولی از اونجایی که در این چند سال گذشته بحث بین جمهوری و پادشاهی ایجاد شد، شاهزاده رضا پهلوی اومدن این مسئله رو با عنوان کردن اصل جمهوریت، این مقوله رو از این، یعنی این شکاف رو از بین ما برداشتن. این باعث شد که بسیاری الان در اپوزیسیون به نام جمهوری خواهان حامی شاهزاده رضا پهلوی هستند. یعنی بارها ما الان دیگه در حزبمون همواره راجع به جمهوریت صحبت میکنیم، نه سیستم جمهوری. برای اینکه الان منی که در کشور فنلاند زندگی میکنم، قانون اساسی این کشور جمهوری و قانون اساسی کشور همسایه ما که میتونه نروژ، سوئد یا دانمارک باشه که پادشاهی هستن، در اصل قضیه در سیستم حکومت جمهوریت که داره کار میکنه، وگرنه در رأس حکومت چه رئیس جمهور قرار داشته باشه و چه شخص پادشاه، از اونجایی که قانون اساسی وظایف پادشاه یا رئیس جمهور رو براش مشخص کرده که کجاها رو شخص پادشاه یا رئیس جمهور اجازه دخالت در امور به اصطلاح گرداندن حکومت، سیستم حکومتی نداره، اون جاهایی رو که حق رو از اینها میگیره، مثل سیستم دو ریاستی. بسیاری الان میگن که مشروطه اومده یه مقدار وظایف پادشاه رو جدا کرده از وظایف قانونگذار. میخوام عرض کنم که جمهوریتی که شاهزاده رضا پهلوی اینجا خودشون پیشنهاد کردن، این شکاف‌های بین سیستم آینده ایران که قرار جمهوری باشه یا پادشاهی باشه، این رو واقعا از دیگه بین جمهوری خواهان و پادشاهی خواهان، البته اون قسمتی که شما فرمودید میخوان قسمتی از راه حل باشن، کسانی که میخوان راه حل باشن، الان دیگه ما بین جمهوری خواهان و پادشاهی خواهان، کسانی که 4 اصل شاهزاده رو قبول کردن، اصلا دیگه بحث جمهوری و پادشاهی رو نداریم. همونجور که شاهزاده رضا پهلوی گفتن، این موکول میشه به فردای ایران که در یک انتخابات آزاد مردم ایران پای صندوق‌های رای میتونن انتخاب بکنن. من بارها به دوستانی که خیلی پافشاری دارن به پادشاهی شخص شاهزاده رضا پهلوی این سوال براشون ایجاد میکنم. میگم فرض بکنید که در فردای ایران پای صندوق‌های رای ملت ایران سیستم جمهوری رو بهش رای دادن، ولی همین ملت خواستن شاهزاده رضا پهلوی رئیس جمهورشون بشه. آیا ما باید مخالفت بکنیم یا ما حاضریم که حتی شخص شاهزاده رضا پهلوی اگر خودشون قبول بکنن به عنوان رئیس جمهور اون مملکت باشن؟ از نظر من هیچ ایرادی نداره. من شخصیت ایشون رو میپسندم، دموکرات بودن و سکولار بودن ایشون رو میپسندم و بقیه اون شاخصه هایی که ایشون به عنوان یک فرد شناخته شده معتمد در بین جامعه جهانی دارن و من الان هر چه که میگذره اعتمادم نسبت به شخص ایشون بیشتر میشه، چون چیزهایی که واقعا دارم از ایشون میبینم و میشنوم، همیشه سعی کردم شاهزاده رضا پهلوی رو برای خودم، برای حزبی که درونش کار میکنم و دیگر دوستانم الگو قرار میدیم. سپاسگزارم. در واقع همون برمیگردیم به جمهوریت، هیچ فرقی نمیکنه اگر شاهزاده رئیس جمهور بشن یا اینکه پادشاه اون مملکت بشن، هر چی که مردم رأی میدن مهم جمهوریته. کاملا میپذیرم و با شما موافقم.
حالا از اون در واقع صحبتی که با هم دیگه داشتیم در مورد جمهوری خواهی و پادشاهی خواهی که طیف‌های مختلف فکری هستن در اپوزیسیون، یه مقداری کوچیکترش کنیم، برگردیم به همین اپوزیسیونی که الان فعال هست و در واقع مهمترین و اصلی ترین اپوزیسیون ایران هست، اپوزیسیون پادشاهی خواهی. من خواهش میکنم که در این مورد، در این هیته، در این اپوزیسیونی که اپوزیسیون پادشاهی خواهی هست و در رأس اون دفتر شاهزاده رضا پهلوی که از قول ما پادشاهی خواهان رضا شاه دوم قرار داره، در این اپوزیسیون شما چه آسیب هایی رو میبینید که قطعا آسیب داریم، اگر نداشتیم که الان جمهوری اسلامی باید سرنگون شده بود. آسیب هایی رو که داریم اونها رو شما چی میبینید؟ چه آسیب هایی رو میبینید و چه راه حلی رو برای برطرف کردن این آسیب ها و رفع این آسیب ها در واقع پیشنهاد میدید؟ هیوا جان، همونجور که شما اطلاع دارید، من خب به هر حال ساکن فنلاند بودم سالها، ولی به لحاظ همین فعالیت‌های سیاسی من تقریبا حدود 3 سال و 6-7 ماه مهاجرت کردم و مقیم فرانکفورت آلمان شدم. اونجا ما به اون جریان کشته شدن دختر ایران مهسا امینی اتفاق افتاد. اون زمان من فرانکفورت بودم. بعد از کشته شدن مهسا ما شاهد یه مقدار هنجارهایی شدیم که شما خودت کرد هستید، میدونید که در این جریان که ما اسمش رو جنبش زن زندگی آزادی گذاشتن یا انقلاب زنانه یا رنسانس ایرانی اسمش رو گذاشتن، زنهای ما به خاطر کشته شدن یک دختر ایرانی به خیابونها اومدن و ما دیدیم که در دنیا حماسه ساز شدن، پیشروی این انقلاب یا جنبش شدن. همونجا بخشی از اپوزیسیون حکومت اسلامی که کردهای ما باشن، اینها ادعا میکردن که نه، این دختر کرد بوده، دختر کردستان بوده و اصلا این انقلاب یا این جنبش از کردستان آغاز شده و به نوعی میخواستن این جنبش رو، این نظر منه، میخواستن به انحراف بکشونن یا تقلیلش بدن، این رو کمرنگش بکنن. اونجا ما دیدیم که باز هم شاهزاده رضا پهلوی خیلی هوشیارانه و بخشی از این اپوزیسیون، به خصوص همین اپوزیسیون پادشاهی خواه که شما الان میفرمایید، اومدن و نگذاشتن که جمهوری اسلامی و بخشی سودجو این جنبش رو به انحراف بکشونن. ما همین مسئله رو، من فرانکفورت که بودم، با بچه های تندروی پادشاهی خواه، یا شاید ما میتونیم اسمش رو بذاریم اون بخش سلطنت طلب، من حدود 1 سال تحصنی داشتیم روبروی کنسولگری فرانکفورت و اونجا این بحث ها بسیار بین ما ایراد می شد و من همیشه این دوستان رو به روامداری، باز هم از قول شاهزاده رضا پهلوی، به فرمان شاهزاده رضا پهلوی، همیشه دعوت می کردم به روامداری و شنیدن حرف مخالف. و اینکه اگر شما بیای بگی که مثلا فرض کنید اگر شخصی قبلا عضو سازمان مجاهدین بوده، بعد جدا شده، حتی افشاگری هم میکرده، الان اومده کنار من قرار گرفته و روبروی کنسولگری نشسته و تحسن کرده، من به این قسمت کارش دارم احترام میذارم که الان برای کشته شدن یک دختر ایرانی در خدمت اپوزیسیون قرار گرفته در مقابل حکومت اسلامی. ولی اگر یه شخصی به عنوان اینکه ادعا میکنه من پادشاهی خواه هستم و حمله میکنه
با بددهنی، با اتهام زدن و با تهدید که شماها رو باید بسوزونیم، شما نسل 57 رو، خیلی ببخشید من اینا رو نقل قول میکنم، از جوانهایی که من واقعا متوجه میشم که ما الان هممون در این شرایطی که قرار گرفتیم خشمگینیم، ما هممون عصبانی هستیم. ولی شما بهتر از من میدونی که در زمانی که آدم خشمگینه و عصبانیه هرگز نمیتونه اون لحظه تصمیم درست بگیره. من و شما تو اون لحظه هرگز نمیتونیم با هم بحث یا گفتگوی منطقی داشته باشیم. اگر کسی به من پرخاش بکنه و من برافروخته بشم بلا فاصله واکنش نشون بدم، این مسیر رو به انحراف میکشونه. در همین صحبت‌های اخیر شاهزاده باز هم ایشون تاکید میکنن که ما در فردای ایران، در آینده ایران، ما هیچ چاره‌ای جز این نداریم که ما حرف مخالف رو باید بشنویم، باید این گفتگوها رو با هم داشته باشیم، باید با هم دیالوگ داشته باشیم و ما باید به عنوان کسانی که در جوامع سکولار و دموکرات تجربه سکولار دموکراسی داریم، متاسفانه مردم ما تشنه سکولار دموکراسی هستن ولی هنوز نتونستن سکولار دموکراسی رو مثل من و شمایی که خارج از ایران داریم لمس میکنیم، درونش داریم زندگی میکنیم، این تجربه رو متاسفانه هنوز پیدا نکردن. به خاطر همین من و شما از شاهزاده الگو میگیریم، با رفتارمون، با گفتارمون، با این رواداریمون نشون میدیم که فردای روزگار هم اگر در ایران صندوق رأی برگزار شد و یک قانون سکولار دموکرات مبتنی بر حقوق بشر، حقوق شهروندی ایراد بشه، چاره ای نداریم جز این که ما کمونیست ها رو داریم، ما سازمان مجاهدین رو داریم، ما کسانی که هنوز هم معتقدن به فداییان خلق، نمیدونم همه اونایی که ما شاید به نوعی ازشون خشمگین هستیم که کسانی که باعث شدن 3-4 نسل به تباهی برن، ولی هنوز هم هستن. ما نمیتونیم با اینا کاری بکنیم. من بسیاری مورد حمله قرار گرفتیم، به خصوص حزب ما، میگن شما سکولارها، از طرف جمهوری اسلامی که خب بماند، اونا به افراد مذهبیشون و ایماندارشون میگن اگر سکولاریسم بیاد یعنی اینکه با دین شما میخوان بجنگن، شما دیگه تو این مملکت نمیتونی نماز بخونی، نمیتونی مسجد داشته باشی. از این جور شایعات و پروپاگاندها در داخل دارن بر علیه کسانی که باورمند به سکولار دموکراسی ان میدن. از این طرف هم بیرون مورد حمله قرار میگیریم از طرف کسانی که میگن شما اگر برید اونجا با شعار سکولاریسم و با شعار دموکراسی بازم میخواید دست مسلمان ها، شیعه ها رو، این شیعه های تندروی رادیکال الان رو باز بذارید و اینا هر کاری دلشون بخواد میکنن. در صورتی که ما پاسخمون اینه که ما الان حقوقدانانی داریم که ما بارها و بارها در مهستان خودمون از اینا دعوت کردیم، در مورد تمام قوانین حقوقی بهترین کشورهایی که تجربه سکولار دموکراسی دارن اینها داره تحقیق میشه و از درون، از دل تمام این قوانین سکولار و دموکرات اروپا، امریکا، کانادا، یک چیزی که مطلوب به جامعه ایران ما باشه باید در بیاد که ما درسته که نمیتونیم با اینها مبارزه بکنیم، ما دین کسی رو میدونیم که نمیتونیم ازش بگیریم، باور کسی رو نمیتونیم باهاش بجنگیم. ما حاشیه غربی کشورمون همشون سنی نشین هستن، ما با این سنی ها هیچ کاری نمیتونیم بکنیم به جز احترام گذاشتن و اینکه اون قوانین سکولار دموکرات همینجور که مثل من و شما که در این کشوری که داریم زندگی میکنیم، درسته که سکولاریسم و دموکراسی رو دارن ولی قوانین یه چهارچوبی برای خودش داره که افراد تا کجا میتونن چه کارهایی بکنن و چه کارهایی از نظر قانونی نمیتونن بکنن و قانون دلیل آورده برای چی نمیتونن این کارو بکنن.
الان من یه مثالی بزنم، خیلی البته عذر میخوام ولی یه واقعیتیه. ما در فنلاند چندین مورد گرفتن که دخترهاشون رو، کسانی که دخترها رو ناقص سازی میکنن، یعنی دخترها رو ختنه میکنن، این ناقص سازی جنسی الان اسمش هست. خب این رو الان حکومت فنلاند جزو یکی از مسائلی میدونه که جرم براش مشخص کرده. اینجا حق این کارو ندارن. اینه که قانون اونجوری هم نیستش که دست مردم رو باز بذاره. ولی به هر حال من اگر زیاد پرحرفی نکنم راجع به سوال شما، ما فقط مجبوریم که این روامداری و رفتار دموکراتیک رو رعایت بکنیم. ما الان در بین خودمون میبینیم کسانی که ادعای پادشاهی خواهی دارن ولی رفتارشون، حرکتهاشون به عنوان بلاگر، به عنوان یوتیوبر، به عنوان کسانی که در فضای مجازی ما زیاد میبینیم، میگن ما پادشاهی خواهیم ولی در عمل و در رفتار ما میبینیم که متاسفانه ضربه میزنن به اون جایگاهی که دوستان پادشاهی خواه واقعا در اصل دارن. من دیگه زیاده بیشتر از این صحبت نکنم، فقط میگم از اونجایی که همیشه من شاهزاده رضا پهلوی رو الگو قرار دادم، ایشون همیشه تأکیدش بر روامداری، منطق، رفتار خوب و شنیدن صدای مخالف رو دادن به ما. سپاسگزارم. من در همین ادامه فرمایش شما میخوام بدونم که در همین اپوزیسیونی که ما الان داریم، یعنی برمیگردم به همون سوال اولم یه مقداری در واقع گزینش‌تر میخوام بپرسم، آیا صدای مخالف شنیده میشه؟ یعنی اگر کسی مخالفتی داشته باشه یا به قول معروف از یک چیزی شاکی باشه، در همین اپوزیسیون، کسی که در خود اپوزیسیون هم هست، کسی که حالا در سطوح بالاتر یا پایینتر، آیا صدای مخالف شنیده میشه به نظرتون؟ بله، ببینید من قبل از اینکه بیام خدمت شما برسم، ما روزهای چهارشنبه جلسه مدیران مهستان رو داریم. همین بحث درون مهستان ما امروز ایراد شد. ببینید ما یه نقد داریم، نقد سازنده، که من میتونم دوستانه، من بارها از دوستان خودم، کسانی که واقعا میدونم دوست منن، میگم من هم که یک انسان کامل مطلق که نیستم، که حتی شخص شاهزاده رضا پهلوی که ما خیلی نسبت به ایشون احترام قائلیم، ما هرگز نمیتونیم از ایشون یک خدای بی‌نقص جلوه بکنیم ایشون رو. میدونید همه ما آدمیم، ممکنه جاهایی لغزش داشته باشیم، ممکنه اشتباه بکنیم. یه موقعی هستش که نقد باید جوری عنوان بشه که سازنده باشه، یه جایی هستش که ما باید بین نقد و تخریب اینجا این مرز رو بشناسیم. صحبتی بود از یکی از دوستانی که همراه مهستان بود، اخیراً حدود شاید از آغاز جنگ میتونیم بگیم، از آغاز جنگ، که یا مثلا فرض بکنید سفر شاهزاده رضا پهلوی به اسرائیل، ایشون مواضعش همون صحبت‌هایی که قبلا کردیم که من عرض کردم خدمتتون، وقتی که هر وقایعی که پیش میاد بعضی ها دم خروسشون بیرون میزنه و مواضعشون تغییر میکنه، آدم میفهمه که اینا موضعشون چی میتونه باشه. ایشون از همون لحظه شروع کرد مواضعش راجع به شاهزاده رضا پهلوی و نظراتش کاملا سمت و سو گرفت و بعد شروع کردن به جای انتقاد کردن به تخریب و میدونید صحبت هایی که یک فرد سیاسی میدونه که منظور این طرف از این کارات چی میتونه باشه.
صحبت سر این بود که ما ایشونو اخراجش بکنیم. من نظرم این بود که ماهایی که ادعا میکنیم داریم تمرین سکولاریسم و دموکراسی میکنیم، قانونا باید به ایشون اخطار داده بشه و ایشون رو دعوت بکنیم، بگیم بیا صحبتاتو بکن در قالب انتقاد. اگر انتقادت مورد نظر همه قرار گرفت میتونیم با همدیگه بحث و گفتگو بکنیم. در غیر این صورت این کار شما تخریب به حساب میاد و جزو مواضع مهستان و جنبش سکولار دموکراسی که رهبری شاهزاده رضا پهلوی رو قبول کرده نمیتونه باشه. صحبت سر اینه اگر ما بتونیم که زبان انتقاد رو رعایت بکنیم، حتی از شخص شاهزاده رضا پهلوی، چون خودشون گفتن صدای مخالف رو باید بشنویم و انتقاد رو باید بشنویم، از جانب مهستان سکولار دموکراسی خودمون ما در مورد دفترچه پروژه شکوفایی دوستان انتقاداتی داشتن که به دفتر شاهزاده ارائه دادن. خوشبختانه دیدیم بخش‌های زیادیش در چاپ دوم دفترچه لحاظ شده و اون قسمت‌هایی هم که احتمالاً لحاظ نشده دلایلی براش میارن که به هر حال اون کسی که انتقاد میکنه باید راضی باشه نسبت به اون دلایل. چون من که حقوقدان نیستم، من میتونم از یه چیزی انتقاد بکنم ولی این یه مسئله حقوقی داره که یک حقوقدان میتونه منو راضی بکنه یا منو قانعم بکنه که شما این به اصطلاح سویه حقوقی رو بهش توجه نکردی که از نظر حقوقی این مسائل رو داره. من میخوام بگم صدای مخالف هم شنیده میشه. من فکر میکنم باید راهش رو پیدا بکنیم و باید اون زبان انتقاد و مخالفت، مثلا فرض بکنید اگر من در مورد یه چیزی مخالفت میکنم باید حتما در موردش سندی، مدرکی، چیزی قانع کننده داشته باشم که بتونم مخالفت خودم رو ابراز بکنم، ولی باید حق بدم که اون طرفی هم که مورد مخالفت من یا انتقاد من قرار گرفته ایشون هم از خودش حق دفاع داشته باشه. درسته. خب از بابت همین فرمایش شما که باید صدا در هر صورت شنیده بشه، اگر تخریب نباشه، اگر نقد باشه، ما الان در اپوزیسیون چیزی که من فکر میکنم حالا نگم وجود نداره یا کمتر وجود داره اینه که راهی نیست برای، ببینید خیلی من دیدم خیلی از نقدها بعداً تبدیل به تخریب شده که البته من اصلا تایید نمی کنم به هیچ عنوان، فقط داریم ما آسیب شناسی در واقع بررسی میکنیم، آسیب ها رو بررسی میکنیم. نقدهایی بوده از بس که جواب گرفته نشده، از بس که شنیده نشده تبدیل به تخریب شده. یا اینکه مثلا کسی یک بارها امتحان کرده، بارها خواسته حرف خودش رو بزنه، بارها نقدش رو خواسته اصلا سوال داشته خواسته بپرسه، این سوال شنیده نشده و متاسفانه اون وقت در سطح فضای مجازی بلاگرها میان جواب ایشون رو میدن، یا اصلا کسایی که ذی صلاح نیستند در اون جایگاه قرار ندارن که پاسخ ایشون رو بدن میان شروع میکنن به پاسخ ایشون رو دادن و این موضوع یک موج تخریبی رو ایجاد میکنه که آسیبش به مراتب بیشتره. اگر شنیده میشد، اگر صدای اون منتقد و یا حتی تخریبگر، من اصلا کاری ندارم میگیم تخریبگر هم باید باشه، اگر باشه صداش باید شنیده بشه، به گفتگو بذارنش، اگر تخریبی هم داره در عموم یا در جایگاه خودش بررسی بشه و نشون داده بشه که آقا این آقا داره تخریب میکنه. ولی اگر این صدا شنیده نشه و از همون اول بایکوت بشه، این حتی اگر نقد سازنده هم باشه در نهایت تبدیل به تخریب میشه. بحث من در مورد شنیده نشدن اینه، خصوصا در این مورد من عرض کردم. شما چی؟ شما این مورد رو تایید میکنید یا اینکه دیدید یا اینکه راهی براش دارید؟ خیلی بی‌تعارف بگم هیوا جان، ببین ما در طول تاریخ
ایرانمون. این من همیشه ابتدای برنامه خدمتتون عرض کردم خیلی بی‌تعارف صحبت میکنم و نظری هم که میگم نظر خودمه. ما دموکراسی رو هیچ موقع نه آموزش دادن بهمون، وقتی هم که به ما آموزش نمیدن خب قاعدتا نمیتونیم تمرینش بکنیم و ما هیچ زمانی دموکراسی نداشتیم. من عرض کردم خدمتتون ما حتی زمان شاه فقید ما آزادی داشتیم ولی دموکراسی نداشتیم و دلیلش هم اینه که در خاورمیانه ما اصلا چیزی به نام دموکراسی نداشتیم که بخواد ایران داشته باشه. شاه فقید چون سوئیس درس خونده بود و سکولار دموکراسی رو یاد گرفته بود، برای همین آرزوش یک ایران سکولار دموکرات بود. به خاطر همین هم کشورهای منطقه دور و اطراف ما هنوزم که هنوزه از برقراری یک حکومت سکولار و دموکرات در ایران وحشت دارن. همه اینا رو گفتم برای اینکه بگم ما متاسفانه هنوز هم هر کدوممون بنا به آموزه هایی که داشتیم، آموزه های دموکرات نداشتیم. ما بنا به خشمی که الان درون هر کدوممون هست متاسفانه صدامون رو شاید از مسیرهایی که باید برسونیم، از کانالهایی که باید برسونیم، یا همین بحث قبلیمون بین انتقاد کردن و تخریب کردن، ما بسیاری موارد این مرزها رو نمیشناسیم و الان این صحبت آسیب شناسی که شما میکنید، ما راجع به تک تک کلماتی که امروز بسیاریشو با هم دیگه به کار بردیم ما ساعتها در حزب سکولار دموکراسی روش بحث کردیم. من یکی از بزرگترین شانس های زندگیم این بوده که دکتر اسماعیل نوری‌علا سر راه من قرار گرفتم. من با ایشون آشنا شدم. ایشون به عنوان یک شاعر، نویسنده و ادیب به هر حال در اپوزیسیون شناخته شدن. ما راجع به تک تک این کلمات از ایشون یاد گرفتیم که اینا چه تفاوتی میتونن با هم دیگه داشته باشن. ما متاسفانه خیلی چیزها رو در روزمره، خیلی کلمات رو استفاده میکنیم که شاید اصلا به این توجه نمیکنیم که در این مورد به خصوص این کلمه جاش نبود که ما این کلمه رو به کار ببریم و به جای این باید مؤدبانه تر یا محترمانه تر این بود که به این شیوه میگفتیم. اینه که ما هنوز در حال تمرین کردنیم و من فکر میکنم همین گفتگوی امشب بین من و شما، من نمیدونم که چقدر مخاطب ممکنه که این برنامه رو ببینه، همه هدف ما اینه که در درون هر کدوم از ذهنیت ما یک علامت سوال شاید ایجاد بشه که من آیا این مرزها رو رعایت کردم یا نه، یا آیا من خودم یه شیوهی دارم اگر قرار باشه از کسی انتقاد بکنم، مثلا فرض بفهمید شاید در یه موردی من حتی با شخص خود آقای نوری‌علا هم اختلاف نظر داشته باشم، ولی به جای اینکه انتقاد از ایشون بکنم از ایشون سوال میکنم، میگم مثلا دکتر فرض بفرمید اگر من این کارو انجام بدم این روشش درست تره یا شما فکر میکنید اون روش درست تره. در قالب ایراد کردن سوال حتی در بین دوستان خودمون این یهو یک بحثی ایجاد میشه، دوستان دیگه هم نظرات مختلف میدن و به یک جمع‌بندی میرسیم. ولی اگر من مستقیم بخوام یه چیزی رو بگم که من با نظر شما مخالفم و ما الان خود شما میدونید که ما همین همراهی هایی که اینجا با هم داریم صرفا کسی که میگه من درس خوندم و مدرک دکترا دارم، پس به صرف این که من مدرک دکترا دارم همه باید بیان یعنی با من کار بکنن، یعنی زیر چتر من قرار بگیرن. ولی بعد در عمل و رفتارش، ما در گفتارش میبینیم که واقعا اینی که میگن سطح سواد
با سطح شعور انسانها فرق میکنه اینجاست که بسیاری مواقع ما خیلی چیزها رو رعایت نمی کنیم. شاهزاده رضا پهلوی، بازم من از ایشون همیشه مثال میزنم، شخصیتش رو من میپسندم به عنوان یک انسان با شخصیت. در کلامش، در رفتارش یه چیزایی هستش که انسانها دارن که جذابیتشون بیشتره، ولی بعضی انسانها فوق‌العاده ظاهر آراسته‌ای دارن ولی اصلا جذابیت ندارن. من فکر میکنم که برای مخالفت هم باز روش‌هایی هست، راه‌هایی هست برای شنیده شدن صدا که ما باید باز هم این صحبت‌ها و مباحث رو بیشتر با هم ادامه بدیم. من فکر میکنم که یعنی امیدوارم که راهش رو زودتر پیدا بکنیم و من خیلی خوشبینم به این مسئله. سپاسگزارم جناب عباسپور، خیلی استفاده کردیم از فرمایشاتون. البته یکی دو سوال دیگه هم مونده بود در مورد آینده جمهوری اسلامی. یک سال آینده رو چجور میبینیم ما؟ آیا شرایط اپوزیسیون چجور میشه؟ خب امیدوارم که در فرصت‌های بعدی بتونیم در خدمتتون باشیم. امیدوارم که در فرصت‌های بعدی ایرانمون آزاد شده باشه. ولی من یک جمع‌بندی کامل اینجوری بگم که شاهزاده به عنوان رأس اپوزیسیون، به عنوان رهبر انقلاب، کار خودش رو، این نظر منه، کار خودش رو به درستی دارن انجام میدن و الگوی بسیار مناسبی برای ما هستن. ما خیلی از مسائلمون رو فقط با نگاه کردن و با دنبال کردن رفتار و منش ایشون میتونیم حل و فصل کنیم. ولی این ما هستیم که در اپوزیسیون باید اون دموکراسی که به ما آموزش داده نشده رو در واقع راهی براش پیدا کنیم برای معاشرت و در واقع گفتگوهای بین خودمون، نقدهای بین خودمون، یا اینکه یکی از راههایی که شما مثلا فرمودید به طریق سوال کردن، به همین طریق باید پیش ببریم تا آسیب‌ها هرچه بیشتر کمتر بشن و ما به پیروزی نزدیکتر بشیم. باز هم ازتون تشکر میکنم، سپاسگزارم که وقت خودتون رو در اختیار برنامه ما قرار دادید. امیدوارم که در فرصت‌های آینده هم در خدمتتون باشیم. منم سپاسگزارم از شما، از دعوتتون. خیلی خوشحال شدم که در خدمتتون بودم. اگر زیاده صحبت کردم من رو میبخشید. خواهش میکنم، خیلی استفاده کردیم. سپاسگزارم از شما. بینندگان عزیز این برنامه هم کمال تشکر و قدردانی رو دارم و در پایان برنامه هم با خانواده های جاویدنامان ابراز همدردی میکنم و به احترام جاویدنامان کلاه از سر بر میدارم. سپاسگزارم. به امید در ایرانی آزاد و آباد. شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدای ایران زمین نگهدارتون.